سرخط مهمترین خبرها. بزرگترین فرد استخبارات طالبان در روز دومی عید تیرباران شد. طالبان یک جوان را در شهرستان خوست ولایت بغلان تیرباران کردند. فاجعه در غزنی، 7 تن در نتیجه سرآریز شدن سیلاب در غزنی جان باختند. سیلاب در نورستان جان 9 تن را گرفت. و اخراج حدود 5000 مهاجر افغانستان از ایران در یک هفته. سلام دوستان، به یک دیگر از ویدیوهای ما خوش آمدید. لطفاً تا آخر این ویدیو با ما بوده و ویدیو را لایک کنید. 7 تن در نتیجه سرآریز شدن سیلاب در غزنی جان باختند. منابع محلی در ولایت غزنی میگویند که تا اکنون در نتیجه سرآریز شدن سیلاب در این ولایت 7 تن جان باختند. منابع محلی در مرکز ولایت غزنی امروز یک شنبه 19 سرطان با خبرگزاری روزنامه 8 صبح میگویند که این سیلاب شب گذشته پس از بارش شدید باران در بخشهایی از این شهر سرآریز شده است. به گفته مسئولان ریاست اطلاعات و فرهنگ طالبان در غزنی، سیلاب از سایه ولسوالی زنخان این ولایت سرآریز شده که در نتیجه آن 7 تن در شهرک حاجی رمضان در سایه اربابها از مربوطات حوزه سیوم امنیتی این شهر جان باختند و تا هنوز جسد یک تن یافت نشده است. همچنان 5 منزل مسکونی در روستاهای روزه، علیلاله، شهرک حکیم سنایی، شهرک حاجی رمضان، ده خدایداد و قلعه امیر محمد خان تخریب شده است. در کنار این، بیشتر از 200 جریب زمین زراعتی نیز خساره دیده است. همچنان سیلاب در نورستان جان 9 تن را گرفت. منابع محلی در ولایت نورستان میگویند که در نتیجه سرآریز شدن سیلاب در این ولایت دست کم 9 تن جان باخته و 9 تن دیگر زخم برداشتند. منابع محلی در ولایت نورستان به روزنامه 8 صبح میگویند که این سیلاب در ولسوالی و امام این ولایت سرآریز شده و علاوه بر تلفات انسانی خسارات مالی نیز بر جا گذاشته است. به گفته منابع در نتیجه سرآریز شدن سیلاب های شنبه شب در ولایت نورستان، پل کودر که وصل کننده ولایت های کنر و نورستان بود نیز به گونه کلی تخریب شده است. نورستان از ولایت های کوهستانی در شرق کشور است که چند قبل نیز شاهد بارش شدید برف بود. اخراج حدود 5000 مهاجر افغانستان از ایران در یک هفته. منابع محلی در ولایت نیمروز میگویند که طی یک هفته گذشته نزدیک به 5000 مهاجر افغانستان از ایران اخراج شدند. منابع روز یکشنبه 19 سرطان به روزنامه 8 صبح میگویند که شمار این مهاجرین به 4785 تن، یعنی 179 خانواده و 4144 تن میرسد. پس از تنش‌های مرزی بین گروه طالبان و مرزبانان ایرانی، گزارش زیاد از افزایش اخراج مهاجرین و موارد شکنجه و لدبکوب آنها منتشر شده است. حدود 2 هفته پیش در نتیجه تنش میان نیروهای طالبان با مرزبانان ایرانی، یک مرزبان ایرانی کشته شد و افزون بر این که وضعیت برای مهاجرین افغانستان دشوار گشت، گذرگاه پل ابریشم بین افغانستان و ایران نیز مسدود گردید. طالبان یک جوان را در شهرستان خوست تیرباران کردند. منابع محلی از ولایت بغلان میگویند که گروه طالبان یک جوان تحصیل کرده را در شهرستان خوست تیرباران کردند. منابع محلی روز یکشنبه 21 سرطان به خبرگزاری صدای افغانستان میگویند که گروه طالبان شب گذشته ضیاءالحق باشنده شهرستان خوست را تیرباران کردند. خانواده این جوان میگویند او با هیچ جنایی در ارتباط نبود و گروه طالبان بدون هیچ دلیل او را کشتند.
منابع محلی از شهرستان خوست ولایت بغلان میگویند پس از پیروزی نیروهای مقاومت در چندین حوزه این شهرستان، گروه طالبان دست به انتقامگیری از مردم ملکی زدند. به گفته این منابع، دست کم 30 تن از افراد ملکی در چند روز گذشته از سوی طالبان بازداشت شده و اکنون در زندانهای مخفی این گروه تحت شکنجه و آزارند. به گفته این منابع، نیروهای مقاومت ملی در روزهای اخیر حملاتشان را بر بخش‌های مختلف این شهرستان تشدید بخشیده و چندین منطقه بزرگ از جمله دره خاوش، سچی بالا و سچی پایین را تصرف کردند. نیروهای جبهه مقاومت روز شنبه 20 سرطان نماز عید قربان را در میان مردم دیرستا در سچی بالا و پایین و دره خاوش ادا کردند. جبهه آزادگان، مدیر استخبارات طالبان در ولسوالی اندر غزنی کشته شد. جبهه ملی آزادگان ادعا کرده است که در حمله افراد این جبهه در ولایت غزنی، مدیر استخبارات طالبان برای ولسوالی اندر این ولایت کشته شده است. جبهه ملی آزادگان با پخش خبرنامه ادعا کرده است که در نتیجه عملیات نیروهای ویژه عملیاتی این جبهه، عصر روز شنبه 8 سرطان، مولوی شریف مشهور به قماندان سیف الدین خالد، باشنده اصلی قریه منار ولسوالی اندر و مدیر استخبارات این ولسوالی کشته شده است. در خبرنامه آمده است که مولوی شریف یکی از افراد ظالم استخبارات طالبان بوده که افراد زیاد را به بهانه همکاری با نیروهای امنیتی حکومت پیشین شکنجه می کرده است. طالبان تا هنوز در مورد این ادعا چیز نگفتند. نخست وزیر طالبان گفت حقوق بشر را در چارچوب ارزش‌های اسلامی رعایت می‌کنیم. مختار وفایی، گزارش از خبرگزاری اندپندنت فارسی. ملا محمد حسن آخوند نخست وزیر طالبان روز شنبه 8 سرطان در سخنان در جریان ادای نماز عید قربان در مسجد ارگ گفت که شایعات وجود دارد که طالبان حقوق بشر را رعایت نمی‌کنند. او افزود این چنین نیست. ما حقوق بشر را در چارچوب ارزش‌های اسلامی رعایت می‌کنیم و با آن پابندیم. طالبان در حال ادعای رعایت حقوق بشر را در چارچوب شریعت اسلامی مطرح می‌کنند که در پیش از 10 ماه سلطه طالبان بر افغانستان با کشتار غیر نظامیان، ادامه صحرایی، گردن زدن مخالفان، سلب حق و کار آموزش از زنان و دختران، وضع محدودیت‌های تبعیض‌آمیز علیه زنان، رسانه‌ها، فعالان مدنی و فعالان حقوق بشری متهمند. سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید.